درود خدمت همه دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع مارپیچ هست. کانال من سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع مارپیچ یه بادکنک نیاز داریم، فتیله به متراژ بالا، چون باید دور بادکنک بپیچم. خودم باید اینو پارافین بزنم. پارافین زدن فتیله رو من آموزش رو گذاشتم، اگه ندیدید لینکشون بالا میذارم که برید ببینید. 2 تا ظرف اینجا نیاز دارم که یه ظرفش داخلش آبه، یه ظرفم خالی که پارافین رو ذوب کردم داخلش میریزم. میتونین از ظرفای یک بار مصرف هم استفاده کنید. رنگ چون میخوام یاسی درست کنم، رنگ بنفش و سفید. پارافینی که میخوام استفاده کنم سویا وکس و وکس نارگیل. من معمولا شمع و پارافینای گیاهی درست میکنم چون ضد حساسیت و آلرژیه. شما میتونید از پارافین 3% هم استفاده کنید. برای قسمت شمع مارپیچم این گل داوودی هم درست کردم، از قبل گذاشتم که قسمت وسطش بذارم. برای شروع کار پارافینا رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. برای ذوب کردن پارافین نسبت مساوی سویا وکس و وکس نارگیل با هم هست و اینکه میزانی که برای یعنی اون مقداری که میخواین امروز برای این شمع مارپیچ استفاده کنین حدود نیم کیلو باشه، از نیم کیلو کمتر نباشه. چون که این بادکنک رو الان بهتون میگم به چه طریقی باید به این پارافین بزنین. اگه از نیم کیلو کمتر باشه داخل این ظرف بعد بریزین، نمیتونین اون کاری که میخواین رو انجام بدین. پس نیم کیلو پارافین، یعنی جفت با هم نیم کیلو باشه. 2 تا پارافینایی رو که با هم ذوبش کرده بودم ریختم داخل این کاسه. البته اگه هر وقت احساس کردین که این ظرفی که داخلش پارافین رو ریختین کوچیکه، میتونین رو عوض کنین و داخل ظرف بزرگتر بریزین، چون بادکنک باید بره داخل این پارافین. حالا این فتیله رو میندازم داخل این ظرف. فتیله رو درست کردم، اینجا گذاشتم، پارافین زدم بهش، خوش شده. حالا این پارافین ذوب شده رو باید بهش رنگ اضافه کنم. برای درست کردن شمع مارپیچ این پارافین حتما باید از دمام بیفته، یعنی نباید داغ بشه. یه مقدار بنفش میریزم، مقدارم سفید میزنم بهش که اون زهر اون رنگو بگیره. خب پارافین میمونیم که این مقدار از دمو بیفته. حالا این بادکنک رو بچه‌ها باید برم بذارم داخل اون شیر آب ظرفشویی و داخلش آب بریزم. به این مقدار داخلش آب ریختم. خوب نگاه کنین. حالا این فتیله رو که پارافین زده بودم باید به قسمت پایین این گره بادکنکم اینو گره بزنم. این که گره بادکنکه این باید بیاد قسمت پایین گره بخوره. برای اینکه این پارافین از دما بیفته یه مقدار با قاشق هم میزنیم تا یه مقدار کمی از دما بیفته و این بادکنک هم که داخلش آب ولرم ریختم، آب سرد نمیریزم، یه مقدار کمی گرمای سشوار بهش دادم که گرم بشه، دمای این و با دمای این یکی باشه که یهو انفجار صورت نگیره. حالا قسمت بالای بادکنک و فتیله ها رو تو دستون نگه دارین که داخل این پارافین ذوب شده نره. اینو به آهستگی میذاریم داخل پارافین ذوب شده. ببینین اگه خوب نگاه کنین پارافین داره بسته میشه. سنگینی که داخل بادکنک هست، یعنی آبی که ریختم، باعث میشه کاملا این بادکنک داخل پارافین بشینه. وقتی که درش آوردین داخل آب سرد بندازین که خودشو بگیره.
و بعد دوباره این کار رو تکرار کنین. یه مقدار بهش اجازه بدین بادکنک بشینه داخل پارافینتون، نگه دارین و بعد اینو بردارید و دوباره این کار رو تکرار کنید. با دستتون آروم اینو نگه دارید، بذارید بشینه. شما ضخامت دور بادکنک رو میبینید که داره ضخیم میشه، یعنی دور این بادکنک پارافین داره بسته میشه. یک بار دیگه این کار رو تکرار میکنید، میذارید داخل آب سرد و بعد دوباره داخل پارافین ولر بذارید بشینه. این بار میتونید فتیله رو دور تا دور این پارافینی که الان گرمه جاسازی کنید. وقتی که میخواین اینو جاسازی کنید، فتیله رو خیلی آروم با انگشتتون فشار بدید و به صورت مارپیچ دور این به این صورت نگه دارید و دور این بپیچید. آروم با دستتون فشار بدید. وقتی که این کار رو انجام دادید، نگاه کنید با دستتون نگه دارید اینو. این قسمت انتهاش هم یه مقدار فشار بدید، بذارید بچسبه. بعد دوباره بندازید داخل این پارافین، نگه دارید داخل پارافین که کاملا این پارافین دور فتیله رو بگیره. و بعد الان بردارید، نگاه کنید فتیله دور تا دور این پارافین نشسته. همین کار رو تکرار کنید. یه دور دیگه آب سرد و بعد دوباره پارافین گرم بغلتونین داخل پارافین. چندین بار این کار رو تکرار کنید تا ضخامت دور فتیله بیشتر بشه. خب دیگه به انتهای کار رسیدم. حالا همینجور نگه میدارم تا کاملا بسته بشه و بعد تمام قسمت هایی رو که مقدار به این صورت ناهمواره با دستم صاف کنم. قشنگی اینش هم همین هستش که یک دست نباشه. هم سری بسته شد. فقط یک مقدار گرمه. حالا میذارم روی این سطح کارم تا خنک بشه. خب یه سر فتیله به این قسمت سر بادکنک بسته شده. این اول قیچی میزنم، برمیدارم. چون قسمت داخل بادکنک آب داره، آبش خالی میکنم و اینو از داخل بادکنک در میارم. این قسمت فتیله رو، این قسمت رو میتونین روشن کنین. قسمت داخل همین شمعتون که شمع مارپیچ است، میتونین از گل، میتونین هم گل بذارین وسطش، هم میتونین از چیزای دیگه مثل خرس یا هر چیزی دیگه که دوست داشتین رو میتونین قسمت وسطش بذارین. از پودر کروم میتونین، کروم قرمز میتونین بگیرین برای این کار. ببینین کار ما الان یه کار ساده ای هستش. میتونین بزنین به قلمو و بعد بزنین به سطح کارتون بدون که چیزی قاطی کنین. نگاه کنین چه شکلی میشه. کارتون رو خیلی خوشگل میکنه. اونی که زدم
کارمون صدفی شد. نگاه کنیم به این صورت. حالا لبه کارمون رو میتونیم پودر طلا بزنیم. پودر طلا رو هم میتونیم به همین صورت بزنیم، میچسبه. هم میتونیم با تربانتین یا وارنیش قاطی کنیم، بزنیم به لبه کارتون. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع ماه پیچم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.